سور ای روایت نقل ترم درباره پادشاه پترد وزیر پتر. توت که نتوت که پادشاه توت یا پادشاه توت که وزیر یا دا وزیرن زقلایین لوب ویک. از زقلایین دیومان شتیک کرک دیومان درس جاید دیومان جنگ رک ایارن گلوب ویک. یاش بیومان باش تر وقت نبست وزیان. یعنی عربوی دی وقت افش کندیوندن. بعد یا توی خیلی وقت شخصت یعنی بعد نو میت نو روز عربوی نیام پتر واست. یاش عربوی غخشیک ترن. عربوی خزمان ویتر درسیوندن. در شیخ شخویوندن. معلم شخویوندن. هر چیز کسب ویوک سرن. اون عرب ویوک سرن. یا سیند 12 قط. یعنی وزیر پادشاه خواند وزی سک خزمان ورد چیز انتخاب سرن که لطرایوی دیخ زندگیت قطر استفاده ایوندن کم کسب کم هنر. یعنی پادشاه خواند که ندیشم وز فکر سرم سک اوی شمشیر دینگه که اخ سرن. یعنی وزیر غا قیل داد خواند که نوی یوی شمشیر دینگه که بس وزین یویش تای پادشاهات وزیر زمان یویش تر جنگ رشان یویش یخ کتن ویزی سک اوی شنواری یخ سرن. یویش دیخ زندگی تا شنواری یخ نواتن یویش اچ قینیگن که دیخ وک نکترن. یعنی دت وقت یا پادشاه راضی واسکن که مایله یعنی مایلی میوروز من تا بو سال اوی شنواری یخ سرن. بو سال شخص یوی شنواری از اخ شروع شنواری سرن که ایچ کو یوی برابر نواست. یعنی دت وقت یوی چیز یوی نو ترک شاروخت فروخ. یه روز یویش بی اجازت اختت تخنم ویت خون و نیوزن رچند دریالک شنواری ترک. یعنی الوار چاتی بینن فروخ ترینک دیت یا وزیر پترد یا پادشاه پتر نونگ شاروخ زی یا ترینک ندیت. یا وارنگ را یوب کت ماشا زرتیلا یا اشغت که سکا یوب کش صندوق ویزید. یا من فروخ ترینک خبر نزرد. یعنی دت وقت خط رشت چیر میتر ایوب رشت از صندوق سر یرد سرد دیدیت که راده زی پرچاد یا پرچاد غازی که پرچاد وید که اخشی روی پرچادی توید یعنی دت وی نک بد کن ات کش اش رشت یا پرچاد اخشی روی توید یعنی واست سرشن رشت خواز در ایوب یا صندوق ایوب کیوند یا رشت ات کش ایت رنگو رشت یعنی لایت فروخ زینه کن واست خبر خچرجن وی سرد دیدیت که شاروخ گیرد یا نست. یعنی قوه وی سرد صدا یا نست یعنی دیدیت در دریا که یا کشسک بانیانگی فقط یا دست سکیوب کروی. یا دست فقط سکیوب کروی چیر میتر ایوب خلاص اوی سرد نیخب داد ایوب کن. یا نست خبر. یکن دیور ترک ستر ویتی تو چیز را غرق ویتی. تو خشروش نواری سری سکن قتیش نواری یک ویتی. یعنی شاروخ که بخ روایتی سرد نقل خمه ایم رنگادی ساویتی وزم تابی خبر نکرده. یعنی پشواند خون یعنی شاروخه چه پرچاتی رمشک نکتیر. یعنی فروخ خواند که تو ورود رنگ مریاردم سر سکرچ نیا پرچاتی باید که گوتن. فروخ خواند که وزم رازی وز تاون رچم وز تا قانه لترم. یعنی سختاتت نوان خشک تشاوی سر انجام نقد رووناتن. او بروارت نقص که وده کارنگ رچن. ادوی خرچ تیار واست باتی تکری چیز نست. شاروخ خواند سکن وزریچ دین ماریم سرنگا خواند. فروخ خواند که ناید سکن شتور وزی سکت شتوری چه خواند. یاوی چه خواند پاس نوید جنگل خطر. یا تا او بروزید گر یاوی ورواست. یا بعد او بروز وازی چیزی ونی تکر نورشت. یاویش پرچادی بچ که تک نبازیزن سوم شهر دینن سوم قشلاق ویدینن یا وچ کنست. یعنی در جنگل خواند سکنی ورشن زریچ دم دینن سوم روار وی چیز نایید. یعنی رچن که ویتش در جنگل رشت. یه جنگس که ویت بس رچن شکورگن گفتن که درا ای شخص ورفست که چیل دیگ اوقاتش بست. یه شایران واتن خواند چیل دیگ چیزر توم تقی. یعنی رچن که اوتوت کلیو. یعنی خواند که تو نیفست که اوقاتن سکر ای دیگران سکی آون. یا لیو خواند که نای. سکن تای چیل ورود چیل دیگ اوقاتم کشد. سک عروس یهونی دیگه اوقات یاون. اد بوی شایران واتن
خیلی سکن غمرز تو سکریدی گوقات رند تا تی ورتش وزین که سک چیز گانن تی اوقات ترک پاتس ناز یعنی هن تی ورتش تکم جای هن که جورتش رکش کار یاوش وزینیف سایش نباس وزیف تا یاوی وزیک اوقات بسک یم دش پشت یه چه رنگ مرز ورش نکنه سایشن چیز دارم گاکا ویم تی لیوی جای بغیر سکیچ کوید گردم نست آدمی زادم رنگی خالگچ چیزی نکرد قدم یادم جای نکرد یه شاروخ انصرت که روایتی نقل یاره کند که میم رنگ روایت بیت میم رنگ آدی سرجم بیتی وش نیوی از زیکا پرچادش کرگم ان یلیو کند یعنی کند که از زیکا پرچادی که سایش کرگ ورسای یو سپاخوی یو غخش روی zum دیو zum پری zum خالگ zum لیو zum افسکم سبسته گفستی ایچ کویوی با دست از مکنه بس از دی چیزر که سپاسن ای شرط ساش بگایا شرطی کردی وز خیلی سفراندم یعنی دورچ تشکارم وایزین ات صفت زقلای ورد ودک یعنی کد سرت نقل هند که مایم رنگ خالگش بسپاخوی وزگه یعنی خانه سپا شرط ازی یا صف لوب ورد کند هند که رو بروی سک ای لوب چینار ات چینار غالوب ساش نیوازیف ایگونی عربوی نوی رچه وی چیناری تبیخن کنه که یاوی طرف میده ایدی گوقات سکپاتسف فقط ایی توقع خلق رس را ایدی گوقات اید ید شاروخ رشت یا چینار توم دای توم چیز گاخت درای پرچاده که جانتان گوید اچ کنه بس ویزید خکیوی یعنی فروخ رند که تو وزی فروخ رشت یا چیزی کند چینار تبیخن کند اوقاتی پاست ایدی گوقاتی نو بس ویزید یارنگ مجبور ایت یاوی که یعنی یلیو هند که وز سکواده گانن وز خیلی سفراندم یعنی پرچاده یاوراند یعنی فروخ را دیخن نکی توس با خوی بفتی دی فروخ هند که نای وز سوی خوی نایوندم سوی خوی یم جورت یوند سکن دی روزنس نانوید سکن تای ورت یم رغ خوش سوی خوی مر سوی خوی خوش نست یو هند خیلی سو اختیار وزم خوی سفرته یعنی شاروخ پرچاده یوند یمید رنگ توم روار پسفدک یا رنگ رچ نتین سپودنی روزگیرن یا نسین ادا نسیک وقت شاروخ یو کندین انترینک دا پرچاد نکی ات فروخ بار ورشت یا بو مینگاس ویزی دا درخت ساز که جاخ و نزد نت یا نایی مینگاس ایی گیر خان نیو کمیورتن ون اگات سا امید ات سپاناقلی کشوین یا نایی گا مینگاس دوام زرد ازی خندکی یم ونیم ویو دی ساقا وحشت نیویم پادشا پتر خون سرشت یم تاتی میشید چیزر که ایم پرچاده که ایم شاروخ تسیوتی پادشا خط عاشقی ایم پرچادو یا اچ وقت نباس از دیم شرطی اجرات رک یا پرچاد یارنگ دم پزی ورگ نی نیف که ایت خبر ترمش کن غاتی یا وش پتر شیاکر خیلی ترپرترشت یعنی ایگه مینگاس پرست خند کسیان سک باید ترنگانن که پادشا پتر ما میرید یعنی ایگه خند که فقط یا وزیر پترت یاردم خک بس ویزید یا کمکت شتنی میفدک رچن یا پادشا ات ور یاش ستید یا پادشا پرت زیاون که یاشی تستید خشروی زین یاوی دید یا زار یاوی دید یا پتر سکتسنست میرید عدت وقت باید که وزیر پتر یا یاشی سکملونگ بوی گخت رچر یا پادشا پتر منست کم هند گیان رچن ارخونگ قریبی خشار دروازه که کردی شیروغانت و روزمن ایا پادشا پتر باید شیروغانی مپید یا وزیر پتر گیرو دیوی یا نه دخون دستف که چرنی نگد وقتی نسیک یا پادشا آرامید گنز روی زار گرفت یا وقتی که یا پتر یا بحث سرد میرید عدت وقت باید که وزیر پتر از رشت سرد یا پرچادی به یعنی چیز خلاص واست پادشا پتر خلاص واست یا وزیر پتر کید حادثه کشید یت نقلی که کشید یعنی مینگاس هند که اماسپا نقلی باید کوی کتن ون کشید سی ایچ کویر مسرد که نیو ایچیز خک نبسیزید خگار گیرد یت فروخ بتینه کنگیست سرکی روخون واست کرش انتر خون یت نخند شاروخ ری چیز قصای مشت دا خون قریبی خون رواتن یاشت ورزمان خانه پادشاخ پتر یاشت ستک
یا پادشاه پدر از خیاش ننست فروخ یا یاش اسکملون کسات بو شاروخ سات قار یا نار چیزه کترخند فروخی چیز نخن شاوال قریب یا دروازه واتسن یا خینانیش یا ورشیروغان نیخون شاروخ دا پیتاک راست فروخ آزوی گیرفت عدد وقت شاروخ واز قار سرد اما شاکی چیز نخن فقط خن توت لیو وید که یا موجه دیگه ملاتو شاید خطایی تگا که ترش نفار دوز میم پرچادی تسیود ترش که نفاره تو چیزر دسری وقت تیمار کرده یا رچن ارا دروازه دست چرمن ناگ دوست توی رندن توی ببافید بخشی شخص ونکه یا ناگت پادشاه ارا میدگنز روی زار گرفت فروخ هرنگسته پادشاه اشالت یا ناگت اینی نسیک واست یا فروخ رشت خیمیدگنز بات سرد در روی یا شاروخ سرد قار انزیخن دا توش چیزر جکندی یا دیگا که تینه نیچی زاق ناسته ترنگینر یا خان که تو اوستاوی شایم یا که تو ما راست کن که چیز گب ات خان که نای اوزت آدی سای سبرخرک نبسوزیم ات خان تو تسنه خان اوستاوی شایم ات خان خی مایلی چی گب ناست شای مجی ات خان نای تو ما روال باید خان اگر شیک در غاف سفر یان تاو شایم یعنی فروخ که خاندتی خان که میم رنگ بیتی خنق لتیار سرد خبتی چیزی دیگر خنق نبسیست خگار گیرد یعنی یا کنیزش وزین یا نوکارش وزین یا غاری درزن ارباغ بنن یا خانن که یا ندا وقت یا منگس شنن که یا بتسرنگ آخن که خلق غار تگرد وزین داواست یا خان که مید فروخ شاروخی خلاصت سرد شاروخم پتر باست یا ذوق داست فرق نست زمان که اون ویتی یک سالایی که پر کرده باید رچنه در غار سر او خان نیخون یعنی که او خان نیختی یا غار زنده آغاست یا خلق از ویزید یا جان دم داشت یعنی عدت وقت شاروخ زندگی ترد بخشی دپرچادن واست یوان پتر یا وی پتر خیلی لوب واست روزن لوبترک واست یک ساله واست یعنی شاروخ کند ویزید رچکن یعنی خاند خدایر خند که نوز یا سک پتر یوندن ده فروخ شکن ادا غار سر یا مالک کمک و خند سرن دسر فروخ زنده واست یا دخکن در خند نوی تو لیوه یا تیس پازمان سک نفدرایی دایره چن خزمان نالک چوب سرنه یعنی او کند از این خنده نخواد که تو تخورت نترنگین قصایی خنه تیندی تیاد نست یا خجانی درای تورتی یا شرط تو که تو مجیوتی زای یا تمودان یشتی تو باید ترنگین کورنماکی متری تو باید که رچی یا خند که نای اوز خزمانی نایونده موز خزمانو خانی ننیخم درای هیچ کویدگر خند یا تای وزیر پتر یه چندی روز شخص یعنی تخینن زی خنده که مرج گوشتی تکوارد تو رچ شکار گوشت مروزم شاروخ خند که مایلی اوز درای تاوت که پتر کلی چیزگامم یعنی رشت شکار بعدی بو روز شکارم ویزید یا کند عدد بو روز خپتر دست رشته دا غار سر که فر دا غار سر خپتر نیوال سر چوت یا خند دا غار چک یعنی چیز نواست یا کند خند که سک فاند رتی یم نویتی یه چندی وقت شخصت یا غار تابت یا شاروخ کند فرگیرد یا غار دنگ تابت جان بودرد یا خال گیرد فروخ زنده واست یعنی فروخ که زنده واست درست یون دوید خون اوقات یرک پست چای یرک رند میمانداری یوید سرد یعنی شاروخ شکارم ویزید یعنی که تخون تبرن که چیر مید فروخ درن یونگ اوقات شید یتن فروخ ویند یعنی غف چه خوش واست یعنی ایران وارشت یعنی زیخن ده کم سرنگ زی ویتی زی کرامات ویتی یا کند از زیخن ده یتی چیز کرامات نویتی تو چکار سرگ دی وزم خپتر علقی و خون کرده فروخ زنده ویتی یعنی شاروخ نو ده یشکش ده چرجم رشت فروخ گردان ودرد یعنی زیخن ده ایور جان تو مرگ بخشیش سر وزم غا کرنمکی کرده غا نامردیم کرده وزم توت مر چیز که فیدات کرده وزم یوی به نظر نداشته وزم نکمته اما تو قلق باید جکن در خانه یعنی عدت وقت فروخ بتر خبرت گردان ودرد خه یعنی هنگ وزم ترک بخشیش کرد
اوزم تای تیورد اوز رنج وظیفه که اوز باید کلی چیزی تر کامم. یان که سر نیامن نر بخشیش که آیله فروخ بده آیله ده پادشاهی یا پت راست کتت جای پادشاه فروخی دست که وزیر ترنگ یا دویتت دیامن زور ست و پادشاهت وزیرت چه باید رنگ دیامن زور آسن. اما وزیرم پادشاه کم جای که رشن دیامن نرشن چیز که گاخن دیامن گاخن. میایتون